در آغاز خدا آسمان و زمین را آفرید. زمین تهی و خالی بود. تاریکی لجه را فرا گرفته بود و روح خدا سطح آبها را به تلاطم در می آورد. خدا گفت روشنایی بشود و روشنایی شد. خدا دید روشنایی نیکوست و خدا روشنایی را از تاریکی جدا ساخت. خدا روشنایی را روز نامید و تاریکی را شب. شام آمد و صبح شد، نخستین روز. خدا گفت سقفی در میانه آبها باشد و آبها را از آبها جدا سازد و چنین شد. خدا سقف را آسمان نامید. شام آمد و صبح شد، دومین روز. خدا گفت آبهایی که زیر آسمان است در مکانی انباشته شود و خشکی پدیدار گردد و چنین شد. خدا خشکی را زمین نامید و انبوه آبها را دریا و خدا دید این نیکوست. خدا گفت زمین را سبز سرسبز گردد. زمین سبز رویان. خدا دید این نیکوست. شام آمد و صبح شد، سومین روز. نشانه های اعیاد و روزها و سالها باشند اینها. چراغ‌هایی در زمین باشند. خدا دو چراغ عظیم بساخت. چراغ بزرگ همچون قدرت روز و چراغ کوچک همچون قدرت شب و اختران. خدا آنها را در سقف آسمان جا داد تا زمین روشنایی بخشند، تا بر روز و شب فرمان رانند، تا روشنایی را از تاریکی جدا سازند. شام آمد و صبح شد، روز چهارم. خدا گفت آبها از جنبش جانداران جنبنده شوند و پرندگان بر فراز زمین بر پهنه سقف آسمان به پرواز درآیند و چنین شد. خدا جانوران عظیم دریایی و جمله جانداران لغزنده را آفرید که آبها آنها را بر وفق گونه‌شان به جنبش درآوردند و همه جنس بالدار را بر وفق گونه‌شان. و خدا دید این نیکوست. خدا آنها را برکت داد و گفت بارور باشید و پرشمار گردید و آب دریاها را آکنده سازید و پرندگان بر زمین پرشمار گردند. شام آمد و صبح شد، روز پنجم. خدا گفت تمامی علف‌های تخم آورزا که بر سراسر سطح زمین هستند و همه درختانی را که میوه‌های حاوی تخم دارند به شما می‌دهم. این طعام شما خواهد بود، به جمله حیوانات وحشی و همه پرندگان آسمان و هر آنچه در زمین می‌خزد و جان دارد. تمامی سبزی گیاهان را از برای طعام می‌دهم. و چنین شد. خدا هر آنچه را کرده بود بدید، بسی نیکو بود. شام آمد و صبح شد، روز ششم. خدا گفت انسان را به صورت خویش و شبیه خود بسازیم و بر همه جانوران بر زمین می‌خزند چیره باشند. خدا انسان را به صورت خویش آفرید، او را به صورت خدا آفرید، آنان را مرد و زن آفرید. بدین سان آسمان و زمین با تمامی سپاهشان به پایان رسید. در روز هفتم خدا همه کاری را که کرده بود به پایان رساند و در روز هفتم بیاسود. یهوه خدا با دنده‌ای که از انسان برکشیده بود زنی بساخت و وی را نزد انسان آورد. آنگاه او بانگ برآورد: این بار این استخوانی از استخوان‌هایم و گوشتی از گوشتم است. این زن نامیده خواهد شد، چرا که از مرد برکشیده است. تو را روز اول آفرید، همان لحظه که خورشید را به روز و ماه را به شب نسبت داد. روز دوم به تماشایت نشست و تا هفتمین روز عبادتت کرد. روز هشتم تو را به زمین آورد و دلتنگی را به انسان بخشید. اکنون که حوصله‌ام پیر می شود و استخوان‌هایم فرسوده، به کدام سوی شهر بنگرم که ردی از دلتنگی نباشد. تاریخ با تو آغاز شد، از همان لبخندت، از همان نگاه. این سرزمین در تو آفریده شد و با تو جان گرفت مثل دوستت دارم‌ها. این دیواره های کهن با حضور تو رنگ گرفت، با حضور تو شکل گرفت، مثل آن سرو ایستاده هزاران ساله که به اشاره تو قد کشید و بر عرش آسمان ایستاد. کجاست رد قدم‌هایت؟ کجاست نگاه خیرت تا این دیوارهای کهن به صدا درآیند از حرمت حضورت، از معجزه دستانت که بر خشخشت آنها رنگ میپاشی و بر سطور کهنه تاریخ آفتاب رج میزنی. بگو در کدام ساعت، در کدام دقیقه، در کدام ثانیه از ارتفاع شنماسه های آهکی معجزه ساختی که این غار پارین سنگی که عمرش به آغاز خلقت میرسد در حرمت قدمهایت شکل بگیرد و بر زمان سیطره افکند.
من در آستانه لبخندت حوالی همینها کنار سکوت کویر در آفتاب قلعه تاریخ پناهنده شانه‌ات شدم و در رخداده هجوم آتش به اتفاق چشمه رسیدم و عشق در فاصله شمارش لحظه ها در استخوان‌هایم ترسیم شد و من تو را به من بدهکار. بگذار دوستت بدارم از سر بی حواسی و تو آرام آرام در استخوان‌هایم رد دستانت را جا گذاری. تسلیم آینه می شوم و بر سکوت شب خمودگی اندوه کهنه را حوصله می بافم. ساعت آویزان است در گذر بغض‌ها. کاش از آغاز آفرینش در تو زاده می شدم و بر قدمگاهت نماز می گذاردم. کجاست هندسه اشک که این خسته نشین فرتوت شکسته تاریخ هنوز به شکل چشمانت عادت دارد؟ غبار آینه را بر شمعت اندازه می کنم و از ارتفاع سایه تنت بر دیوار به رد قدمهایت می لغزم و من در این شب اندازه پناهنده شانه هایت. باران به شیشه می خورد و یاس در اتفاق بوسه گل می کند. آفتاب بالا می آید. تو رفته ای. عطرت می ماند و جادوی نفسهایت و استعاره‌ای که از شعر سرازیر می شود و به سمت نگاهت پرتا. کجای این غزل باختگی کلمه بیاویزم تا معنا رنگ حضور بگیرد و خیال حجم معماری رفتار که انتشار عشق از تو آغاز می شود. حدیث بیقراریم را به عودهای روشن معابد می آویزم. از ارتفاع فیروزه‌ای میدانگاه در شب خیس می افتم. دیروز رد دستانت را بر خشت‌های ساروج خورده نشان گذاشتم و امروز بر هر نشان شمعی سنجاق کردم. بگو کدام سمت این آستانه روشن قدم گذارم تا عطر نرگس‌های باغ را در شالیزارهای موهایت گم نکنم. به اینها که نگاه می‌کنی در تو خلاصه می‌شوم، در تو اندازه می‌شوم. پیش از تو دوستت دارم ها جمله ارکم بود و شعر تنها بازیچه اثبات. عشق از تو آغاز شد، از لمس چشمانت، و کلمه با انحنای نامت معنا گرفت. تصویر خیال انگیز تو از براهنج دلتنگی به اکنون وصل شد. پیش از تو باران یک توهم ناسور بود در اتفاق کلمه و دوست داشتن یک گریز ناگزیر از امتداد تنهایی. تو آمدی و این کهنه قدیمی از ارتفاع باور آویزان شد و چشمانت تو را از روزنه گم به اتفاق شب پیوند زد. هرچه از بودنت گذشت یادواره های گذشته خاکستر شدند و در تلماسه از کاغذهای کاهی مدفون و جوهر خودنویس پیر بر هر سطر کاغذ شکل نامت را رج زد تا از معنا افتادگی به مکاشفه رسد و من از همان شب اولین دیدار به تو مؤمن شوم و در ساعت اعتراف در سایه سرو کهنسال به نوازش سرانگشتان تو که بر لرزه های استخوان‌هایم آرامش میبخشید عاشق تا آینه تعریف باور تن باشد در هجوم نفسها و باد و نگاه. تو رنگ تاریخی، اتفاق رویدن، ساختن، شبیه نگاره های قاب ها، سفالینه ها، شکل بی شکل خطوط کاغذ ها، رفتار بزم دلبرکان. تو رخ داده خیال دوستت دارم هایی در ارتفاع مهمانی رنگ و نور و انسان. تو آغاز آفرینشی، ابتدای تاریخ. آدم پیش از آویختن گندم و سیب به لبخندی نمازش را در امتداد قدمهایت گذارد و نوح زورقش را به نام تو به طوفان زد. نگاه کردی و آتش شکوفه باران شد. رودها را به اذنی شکافتی و کوهها را به ذکری جا به جا کردی. مسیح با رویای تو به اورشلیم قدم گذاشت و محمد با تو در حرا پناه گرفت. اینک در این حضور متبرک حوالی انتظار بیهوده به گاه رفتار خورشید و ماه از دلتنگی آویزان می شوم و در رفت آمد اندوه و رنجهایت بغض‌هایم را به شفاعت گرو می گذارم تا شاید از هر اشک معجزی بیفتد و تو به سان آن دورهای دور بچرخی و برقصی و بخندی که جهان از آغاز خلقت بند تو بوده است. اینجا رو دوست دارم. رنگ‌های زنده است، مثل نقاشی میمونه. قرمز و زرد و قهوه‌ای، ترکیب جادویی. چه مردها و زنهای اینجا اومدن، چه قرارهایی قاب شدن و چه بیقراریایی بیقرار ماندن. این صندلی‌های خالی چقدر سکوت دارن. سکوت بهتر از هزاران گفتن است و بهتر از هزاران شنیدن. حرف و بغض و دوستت دارم ها. رد دستانم پیش توست.
چی میخوری؟ همون همیشگی. تو؟ همون همیشگی. شمع‌ها رد اتفاقن. نور شمع حادثه بودن. معماری اینجا با آدم حرف میزنه. هر ستونش یه رازی داره. راز خواستن. معجزه‌ای در پیش است. از کجا؟ از نور منعکس بر رفتار رد پاها و بازتاب خواستنت. آجرها حرف میزنند. یه شعر بخون برام. اتفاق منتشر در رخ داده تن. به اینها که نگاه میکنی در تو خلاصه میشود، در تو اندازه میشود. راز روییدن، راز بوییدن. نور بازتاب حضور توست. از تو میگویند، از تکیه های تو بر سنگ ها و ستون ها. تو آغاز آفرینشی، ابتدای تاریخ. دوباره بارون میباره از سر شب تا به بالا. من که چتری ندارم مثل کوچه شدم حالا. آدم ها میزنن گاهی از من و کوچه به راحتی.